حبیب جان، سعید حبیب جان، آلمایتر ما را میبری نه. پدرم اونجا مرغا را به ما تحسین داده که دل جمع باشه فهمیدی بیا پدر تنجوال مست فهمیدی که هیچ گپی نیست. با خدا ما را شو میکشه. دلت کور جمع باشه بیا که بریم بیا. حالا مرغ چی هست که تو سر مرغ فهمیدی تشویش داری بیا. با قرآن باید برم در کدام نمره مرغای زیاد هست. باید با خدای مرغا در کجا در نمره میگفتن تو اینجا قط مرغ میخوا. وای کل مرغا خویش است. چی داری یه بچه بیا ایسته نه کاکا این سر بس آواز بود بسش میکنم. یه خانه فیصلشن کیف کیجا داری؟ هیچ کاکا اینجا مرغا هست اینجا بیا نیست میکنیم. میخره؟ چند تا هست؟ 20 تومن تخمی است آمد تخمی آمد خلاص آمد کلنگی آمد. چندی میخره؟ 300 400 میخرن. بیا ما کار نکردیم تحصیل کرده تو دلفین تو هم میشه. من میتونم فروخته با تو میتونی فروخت؟ در برجی میده تو میبرم فروشمش. راستی؟ باش که همسایه ما سر ما نفهمن با بد است. نمیفهمن بریم. برو تو برو داخل برو مسائل داره. بیا این یاد زیاد است. اوه حالا بوجیری اوست که میترسم. بیا یا خب گیر نمیتن بدانیمشان در دوانده خب گیرشان نمیکنی ما رو بیدان دروازه بیاریمشان اینجا بگیریمش. خب اون واشه اون دگاشه بريحة يا كده استنى بس بيجي بچه ها کجا رفت؟ این مرغا رو ما به یاد تسلیم دادم. یا چه شدن با یا یک بهتره نفر است میخزن هر چی که رفت میره دیگه کجا رفته باشد. این بچه ها چی شد؟ اوه دوز آمده دیگه. من خب میگم که دوزی میکنه مرغا این آمده از شادوز دوزی میکنه دیگه. تو زار است مرغ چی میکنه؟ باش که داره خواهیم کنیم که دیگه مرغ نبره که خوب ریخت. تو باش تو کی بچه ها کجاست بچه ها؟ خدا خرابت کنه تو رو ولی بچه چند تا مرغ بودم میدم 15 دانه بود من حساب کنم 2 4 6 8 9 دانه